توی این ویدیو میخوام خیلی سریع، مفید و مختصر شما رو با کندل ها آشنا بکنم و الگوهای کندلی. برو بریم. سلام، من مجتبی‌ام و به کانال خودتون موبو کریپتو خوش اومدید. خب بریم سراغ کندل شناسیمون. ببینید هر کندل یا شمع در اون چارت هایی که ما بررسی میکنیم توی هر بازار مالی چند تا اطلاعات به ما نشون میده که یکی یکیشون رو الان بررسی میکنیم. اول ببینیم که اصلا کندل چی است. ببینید اول اینکه کندل به این میگن کندل، به این میگن کندل. چندین حالت مختلف هم داره، ولی همشون یه سری نکات دارن که توی همشون مشترکه. یعنی هر کندل، ما اولا اینکه دو نوع کندل داریم، کندل بولیش یا سبز رنگ، حالا بیشتر نشونش میدن، رنگش زیاد مهم نیست ولی عموما سبز رنگ. کندل بریش یا ریزشی که با رنگ قرمز نشون داده میشه. خب کندل های بولیش یا افزایشی اینجوری هن که شروع کندل از پایین، از این ناحیه است، کلوز کندل یا بسته شدن کندل این بالاشه و های و لو. ببینید این بخش سبز رنگ رو که بدنش هست رو بهش میگن بادی. پس بادی کندل میشه اینجا. به این دوتا قسمت، این دسته ها میگن شادو یا ویک. حالا ما همون شادو اینا رو در نظر میگیریم. فرق کندل سبز یا همون بولیش با کندل بریش، یکی از مهمترین فرقاش اینه که اینجا اوپن کندل از پایین شروع میشه و کلوز بالاست، اما توی کندل ریزشی اوپن از بالاست و کلوز پایینه. حالا چطوریه؟ فرض کنید توی تایم فریم 1 ساعته هستیم و الان ساعت 12 است. این کندل اینجا ساعت 12 شروع میشه و اینجا ساعت 13 بسته میشه. درست؟ یعنی از این ساعت 12 کندل توی این قیمت بوده، ساعت 13 که بسته شده توی این قیمت بوده. حالا این دسته ها چی هن؟ بین ساعت 12 تا 13 قیمت تا این قسمت هم پایین اومده و تا این قسمت هم بالا رفته، اما در نهایت اینجا بسته شده. توی کندل قرمز هم فرض کنید کندل ساعتی هستیم، باز اینجا فرض کنید ساعت 12 است، اینجا کندل ما شروع شده رفته پایین، این بالا پایین رو دیده، یعنی هایش اینجا بوده، لوش اینجا بوده و در نهایت توی این قیمت کلوز شده یا بسته شده. پس توی کندل های سبز اوپن ما پایینه، کلوز ما بالاست، و توی کندل های قرمز برعکس، اوپن ما بالاست و کلوز ما پایینه و این توی تمام اون کندل ها رعایت میشه و دیده میشه. خب برای اینکه بهتر درک کنیم کندل ها رو، یه چند تا مثال توی چارت واقعی بزنیم و ببینیم که کندل ها چطوری. الان توی تایم فریم 1 ساعته هستیم، رمز ارز AXS USDT. الان این کندل آخری که داره 17 دقیقش مونده، میبینیم که کندل تا اینجا بالا اومده، تا اینجا پایین اومده و بادی کوچیکی هم داره. حالا چند تا کندل قبلی رو هم نگاه کنیم. این کندل قرمز رنگ رو داشته باشید، یکم زوم بکنیم روش. خب بادی کندل این قسمته، شادو پایین خیلی ریز داره و شادو بالا هم خیلی ریزه، یعنی شروع کندل از این قیمت بوده که تقریبا 11 دلار و 36 سنت بوده میبینید، و کلوز کندل هم این قسمت بوده که هلوش 10 دلار و 83 تا بوده و قیمت تا این نوک شادو 11 و 38 هم بالا رفته و همینجوری که میبینید بسته شده در یه قیمتی. حالا یه کندل سبز رو هم اینجا مثال بزنیم، کندل سبزی که دسته هم داره یا شادو هم داره که بهتر آشنا بشیم باهاش. الان این کندل سبز منظورمه، اینجا کندل شروع شده قیمتش هلوش 10 و 79 میبینید و کندل کجا بسته شده؟ توی این ناحیه 11 و 20 حالا 5. کندل توی این ساعتی که داشته فعال بوده تا قیمت 10 و 32 هم پایین اومده و تا 11 و 06 هم بالا رفته، اما در نهایت توی این قسمت بسته شده. پس این از کندل. حالا بریم سراغ انواع کندل ها که باشون آشنا بشیم. قبلش اینو بگم که شما باید ناحیه حمایت مقاومت رو بدونید و کندل های ما الگوهاش زمانی برای ما ارزش داره که توی یک ناحیه حمایتی یا مقاومتی تشکیل شده باشه. توی این صفحه انواع الگوهای کندلی رو داریم که مهمتریناش رو من براتون آوردم و یکی یکیشون رو ما با هم بررسی میکنیم. یکی از مهمتریناش که الان ما اینجا داریم بهش اشاره میکنیم، بولیش انگالفینگ، یعنی انگالف مثبت یا افزایشی یا صعودی یا هرچی، اسمشون رو زیاد حالا نیازی نیست شما تمرکز کنید یاد بگیرید. وقتی یک کندل قرمز توی یک ناحیه حمایتی تشکیل میشه، مخصوصا توی ناحیه حمایتی، و
یه کندل سبز رنگ بادیش کامل اینو پوشش میده. ببینید بادی کاملا اینو پوشش داده و به این حالت میگن انگالفینگ. میتونیم انتظار داشته باشیم که قیمت از اونجا به بعد رو به بالا حرکت بکنه. پس کندل سبز رنگ باید کندل قرمز رنگ رو به صورت کامل بادیش این بادی رو پوشش بده و شادوهاش هم اگه پوشش بده که چه بهتر. همین در حالت دوم هم قرار داره، یعنی انگالفینگ بیریش یا منفی، منظورم این بخشه. ببینید یک کندل سبز رنگ فرض کنید قیمت اینجوری اومده بالا خورده به یک ناحیه مقاومتی و این کندل سبز رنگ بعدش این کندل قرمز رنگ تشکیل شده. میبینیم که کندل قرمز رنگ کندل سبز رو کامل پوشش داده. ببینید کامل پوشش داده و از اونجا به بعد میتونیم انتظار پایین اومدنش رو داشته باشیم. پس این شد الگوهای انگالفینگ. یک کندل مهم داریم به اسم دوجی یا همون به اضافه است. میتونه به اضافه معمولی باشه، میتونه دسته بالاش بیشتر باشه، میتونه دسته پایینش بیشتر باشه، مهم نیست. فقط اینو به ما نشون میده که فشار خرید و فشار فروش برابر بوده و بلا تکلیفی. اینجا بعد از چنین کندلی ما معمولا نمیتونیم تصمیم بگیریم که چه اتفاقی قراره بیفته و احتمال بیشتر رو نمیتونیم به یک سمت بدیم. یه حالت دیگه هم داره به نام اسپینینگ تاپس. اسمش زیاد مهم نیست، این هم تقریبا همون دوجیه، فقط فرقش اینه که ما اینجا یه بادی کوچولو هم وسطش داریم، یعنی دو تا دسته از بالا و پایین. فرقی نمیکنه کندل سبز باشه یا یعنی مثل اینجا یا قرمز باشه. مهم اینه که چنین حالتی داشته باشه. این نوع کندل ها معمولا به ما میگن که باز هم بلا تکلیفیه و فشار خرید پایین و فروش بالا برابره. یکی از مهمترین کندل های دیگه ما کندل همر، چکش یا پینبار هستش. این کندل چی میگه؟ ببینید قیمت از اینجا داشته شروع میشده تا اینجا رفته بالا. ببینید فشار تا کجا بوده، یعنی این دسته بزرگ به ما میگه که خریداران فشار آوردن، خرید زیادی انجام دادن و قیمت رو تا اینجا کشیدن بالا. درسته؟ پس این پینبار میتونه به ما تغییر روند رو نشون بده. توی نقاط حمایت و مقاومتی دقت کنید، این الگوها فقط توی اون نقاط ارزش تحلیل دارن. یعنی فرض کنید قیمت اومده پایین، یه پینبار زده، میتونیم انتظار داشته باشیم بعد این پینبار بره قیمت رو به سمت بالا. چرا؟ چون فشار خرید رو داره نشون میده. همین برعکسش به اسم شوتینگ استار است، یعنی این کندل که فشار فروشندگان رو ببینید، این دسته بزرگ و بعد یک بادی تقریبا مربعی یا حتی کوچیک‌تر، میتونه انقدر باشه، اصلا نشون میده که فشار خرید فروشندگان توی اون ناحیه مقاومتی زیاد بود، یعنی قیمت رفته بالا، فشار فروش اینجوری، و بعدش میتونیم انتظار تغییر جهت حرکت رو داشته باشیم توی اون بازه زمانی. یکی از الگوهای مهم دیگه الگوی سه سرباز هست. فرض کنید قیمت ما اینجوری اومده پایین خورده به یک کف حمایتی و سه تا اینجوری پشت سر هم، 1 2 و 3 تا سرباز، 3 تا کندل سبز پشت سر هم تشکیل شده و بادیاشون معمولا رو به سمت بیشتر هم میتونه بره، میتونه هم اندازه هم باشه. این هم به ما نشون میده که میتونه شروع یک حرکت افزایشی باشه. همین برعکسش میشه الگوی 3 تا سرباز ریزشی، یعنی قیمت اومده بالا اینجوری خورده به این سقف حمایتی مقاومتی و بعد 3 تا دونه کندل 1 2 و این 3 تا دونه کندل پشت سر هم تشکیل شده. این هم میتونه به ما نشون بده که قیمت میتونه از اونجا به بعد رو پایین ادامه پیدا بکنه. و 2 تا الگوی دیگه هم داریم که الگوهای برگشتی میتونن باشن. الگوی ایونینگ استار، ببینید اینجا فرض کنید یک سطح مقاومتی، قیمت اومده بالا، یک کندل سبز زده، بعد یه دونه تقریبا حالت دوجی زده و بعد یه دونه قرمز زده. توی این حالت میتونه قیمت این جهتش باشه، یعنی بره بخوره به یک مقاومت و بعد ادامه حرکت رو پایین داشته باشیم. همین برعکسش میشه مورنینگ استار که دقیقاً میخوره به یک کف حمایتی، یه دونه کندل قرمز، یه دونه دوجی، یه دونه کندل سبز بعدش. این هم میتونه چنین حرکتی رو به ما نشون بده، یعنی جهت حرکت رو ببینید میاد میخوره و از اینجا بعد میتونیم انتظار رو بالا رو داشته باشیم. این هم کل میتونید اسکرین شات بگیرید از این داشته باشید، این مدت نگاش بکنید و توی چارت سعی کنید اینا رو پیدا بکنید. توی چارت ها نقاطی که حمایت و مقاومت رو بعد اینکه تشخیص دادید، من ویدیوشو ساختم، میتونید برید ببینید توی پلی لیست آموزشی. بعد از اینکه حمایت مقاومت ها رو تشخیص دادید، اگر چنین الگوهایی
توی اون ناحیه ها تشکیل شده بود میتونید از اینا استفاده کنید برای اینکه بدونید آیا حرکت توی اون ناحیه ادامش رو به پایینه، رو به بالا یا به چه شکلی هست. خب همین میشه آموزش خیلی خلاصه و مفید و مختصر کندل شناسی. تا آموزش‌های بعدی که میریم سراغ الگوهای ادامه دهنده، روندها و خیلی موارد دیگه توی تحلیل تکنیکال که به کارتون میاد، مراقب خودتون باشید و کانال رو سابسکرایب بکنید، ویدیو رو لایک بکنید، برای دوستانتون بفرستید. بزرگترین حمایت شما از ماست. تا یه ویدیو دیگه، خدا نگهدار.